اومدم تا با هم دیگه خط چشم بکشیم. البته تو فتوشاپ اگر هنوز سابسکرایب نکردی دکمه سابو بزن، زنگوله‌ام روشن کن تا به موقع بتونی ویدیوهامو ببینی. برو بریم. خب میایم تو فتوشاپ. الان برای کشیدن خط چشم چیکار باید بکنیم؟ اول از همه میایم اینجا و زوم میکنیم. به قدر زوم بکنید که تسلط داشته باشید روی چشم که راحت بتونید خط چشم رو بکشید. بعد از توی جعبه ابزار میایم پن رو انتخاب میکنیم. میتونید پی رو هم روی کیبورد بزنید برای انتخاب پن. هم میتونید از شورتکات ها استفاده بکنید، هم این که از توی جعبه ابزار پن رو انتخاب بکنید. و میایم از این گوشه شروع به کشیدن خط چشم میکنیم. البته خیلی نگران حرکت اینا نباشید، بعدا میتونید درستش بکنید. بعد میایم دوباره روی پن کلیک با کلیک چپ موس نگه میداریم و آخرین گزینه رو انتخاب میکنیم برای اینکه بتونیم این بازوها رو تغییر بدیم. روش یه دونه کلیک بکنیم به راحتی تغییر میده. و اگه نقطه رو بخوایم جابجا کنیم بعد روی نقطه کلیک بکنیم تا آبی رنگ بشه، کنترل رو روی کیبورد بگیریم و نقطه رو جابجا بکنیم. خب بعد از اینکه خط چشم رو رسم کردیم میایم چیکار میکنیم؟ دوباره روی همین پن نگه میداریم و اولین گزینه رو انتخاب میکنیم و از این منوی بالا سلکشن رو انتخاب میکنیم تا اون خط چشم ما سلکت بشه برامون. بعد از اینکه این کار کردیم میایم از پنل لیرز روی ادجاستمنت و کرو رو انتخاب میکنیم. کرو رو که انتخاب کردیم این نقطه سمت راست بالا رو میگیریم و به سمت پایین میکشیم که این تیره بشه. یه کوچولو وسطش رو میدیم بالا. خب و میایم از این قسمت ماسک فدرش رو یه ذره زیاد میکنیم که نرم بشه اون خط چشم برامون. به همین راحتی ما الان یه خط چشم کشیدیم برای این. ببینید چه خط چشم خوبی هم شد. حالا من خیلی بلند کشیدمش دیگه. اون که مدل خط چشم چه شکلی میخوایم باشه و چه جوری دیگه به خودتون بستگی داره، ولی به همین راحتی میتونید یه خط چشم برای مدلتون بکشید. مثل همیشه تو کانال تلگرام براتون عکس گذاشتم که بتونید باهاش تمرین کنید. راستی کامنت انگلیسی یادتون نره. خدافظ.